در این فیلم قصد داریم در مورد یکی از مشکلات کمپرسورهای اسکرو صحبت بکنیم که باعث خرابیشون میشه. کمپرسوری رو که مشاهده میکنید به کارگاه گروه مهندسی مهراسپند ارسال شده بود. این کمپرسور در دمای منفی 18 درجه اواپوراتور کار میکرد. زمانی که کمپرسور رو باز کردیم مشاهده کردیم که انتهای اسکروی نری با قسمت ساکشن برخورد داشته و باعث خوردگی در قسمت ساکشن و همینطور در ابتدای اسکروی نری شده. همونطوری که دارید مشاهده میکنید بولبرینگ ها در محل نشیمنگاهشون گشاد هستن و به راحتی میتونن عقب و جلو بشن. این اتفاق میتونه باعث سر و صدای بسیار زیاد، آسیب به بولبرینگ ها و کارکرد نامناسب کمپرسور بشه. اما چه راهی برای رفع این مشکل وجود داره؟ همونطوری که تو تصویر دارید میبینید این کمپرسور هم به کارگاه گروه مهندسی مهراسپند ارسال شده بود. توی این کمپرسور برای اینکه نشیمنگاه بولبرینگ ها رو سایز بکنن و بولبرینگ ها دوباره بتونن بر روی نشیمنگاه خودشون بشینن از سنبه استفاده کرده بودن و با زخمی کردن روتور این امکان رو به وجود آوردن که بولبرینگ بر روی روتورها بشینه. اما این کار اشتباه است. برای رفع این مشکل ما از روش متال اسپری استفاده میکنیم. پروسه متال اسپری که بر روی اسکرو نری انجام شده رو مشاهده میکنید.